مردن یک انسان و خزان شدن یک گل شبیه همند، اما در مرگ یک گل تسلا است. تخم گل بعد از خزان شوی به زمین می افتد و از آن صدها گلی نو می روید. آخری حیات هرچند مرگ است، اما تا مرگ چه زحمت و رنج و کوشش است. کسانی که امیدشان را نکندند، مرگشان هم همین طور است. هر یک ضربه مرگ در آینده نوزادهای نو است. هر یک حرکت برای به پا خیستن یک آغاز است. هر یک آغازی نو یک امید سرسبزی است. گلها مثل انسانند. بعد زیر پا شدن باید رنج و زحمت کشید که راست شوند. اما گل خشک شده از همه این رنج و زحمت و عملها عاری است. شما چی کار میکنید امک؟ این کارتان آبوشی است. عقلتان رو گم کردید. در نزد امکت با عقل نگپ زن. تو خودت کی هستی که با من عقل یاد میدی؟ خواهش میکنم خاردار نشه. با جیان بودن دیگاه نکردم مجقت رو میبرارم. کنی وای هارون با من ده وای سگ بچه. اما که همزه شما میدونید چی گفته ایستاده اید؟ اول این که وای سگ نیست، بعد کسی که به زوری در رو میزند به او حتی آب نمیدهند. امکایت رو به حساب نگرفتنت خطا است عمر. اکای حمزه این چی رفتار است؟ چرا این طور میکنید؟ تو کردان نشو را بیا دوریست. اکای حمزه زنها به این خیل کارها دختار نشو. بیاید به خوبی حل کنید. آرام شو حمزه، این کار به تو نمیرزیبه. مادر جان گوید این عکس کی است؟ بیا دخترم بیا. این فولا کیست؟ بیا دخترم. سرمه؟ تو چیکار کردی؟ آیا میارزید؟ پارتا کنی پارتا. در اینجا چی گپ؟ سیده خدایا توبه هارون با تو چی شد؟ تو کجا میگردی؟ ایست حمزه ایست. او با من بود. با شما چی شده است؟ سیده را دوزیده است، گفته به خانهشون حمله کردن. پدر شما هم اگه یک چیز را ندانسته او را میزنید. شرم دارید، این به شما نمیزیبد. کسی نگریخته است. بیچاره دختر از عذاب داده شما به نزد من برای مدد پرسیدن آمد. میبینم که او راست گفته بوده است. نفهمیده چرا جنجال میکنید؟ این چی رفتار است؟ این چی همسایه داری است؟ این به شما نمیزیبد. اویسته این با تو درس شود، دیگر با چشمم ننمو. راگر ده بیا رفتیم. اویسته بیا در را با اینجا شی. اویسته احتیاط اینجا شیشه پره ها. اویسته چی حال داری هارون؟ در زیر سینه دیوان درتیس میکنی؟ میره که عمر. خوب هستی پسرم. اونها از تو چی میخواستن؟ خالای هوریا پخته داشته باشید بیار. پسرم این را بگیر و زخمت را ببند.
захматро мебинам. баъд рост ба полис меравем. чунки ин ҳам як намуди зулм аст. ба полис рафтан лозим нест. шикоят карда ҳеҷ чизро барнамегардонем. ҳорун рост мегӯяд. ин роҳи ҳалли масъала нест. шикоят мекунем гуфта худамонро шарманда накунем. ба ҳар ҳол мо ҳам хунем. гӯштро аз нохун ҷудо карда намешавад. ба хубби онҳоро бояд розӣ кард. акнун дигар бетоқатӣ намекунам. то фаҳмиданашон сабр карда ишқамро нигоҳ медорам. شرمنده کردی مرا. اکنون به اجازت به هیچ کجا نمیروی. نه اجازت پرسیده هم نمیروی. پدر التماس بس کنید. از برای خدا ببینید او در چه حال است. حلیمه او را در اتاقش محکم کن و چشمت را از او نکن. مکتب را بهانه کرده در کجاهای نمیگردد. زود به جای خوابتون روید. بیا زودتر رفتیم. تو شین حمزه، من به تو یک قهوه تیار کرده دیم. رفته شین. توبه استغفرالله. چی شد علیا؟ خواب نمیروی؟ با تو میگویم. ای صبحونه تیار است. بیا اکنون حمزه. حمزه راست با خانه خانم نوری رفته میفهم که با او چقدر ضرر مالیوی رسونده ایم. حالا این 100 لیره رو مگر این زیاده است که حمزه؟ زیاد شود و کم نیست. تیریزش، دندانش، میخش همش رو فهم. با چیز و چورش ضرر رسونده باشیم تعمیر کن. فهمان؟ مایلش خوب شد است که حمزه. چی شد حمزه؟ زخمی کهنت باز به خاریش در آمد. شاید باز گل روان میکردی؟ سبحان الله. این چی علاقه دارد علیمه؟ شب یک آغوشی کردیم. داغ ناممون نماند گفتم. باور کردم. این دختر رو چیکار میکنیم حمزه؟ به خدا که این دیوانه میگریزد. گوش کن چی میگویم. این دختر رو دیگر به مکتب روان نمیکنیم. معلوم نیست که در اونجا چیکار میکند. چی تو به من این طور نگاه میکنی؟ چی از پشتش دویده میکردیم؟ شاید مسیر در آمده همراهش میشیم. راست مکتب گفته با هارون واخوری میکند. از کجا دانم؟ خواندن میرود یا؟ خودت میدونی که دینه به درس نرفته است. امروز گریخته ما را آواره کند انا بد میفهم. سیده
من به مکتب میروم. خیلی خبر خوش است. خیلی شاد شدم. با خود چیزی گفتنم رو نمیدونم. اگر خواهی شاور رو همراه برسونی. با مادرم هم خبر میرسونم. به شما کمک کرده میتوانم؟ بله، با کمک یک دکتر احتیاج دارم. حاضر سخت نمیبندم چون که آن را عوض کردن لازم می شود. من باز کمک میکنم. سرما اول تو بگویی. سلام اکای عمر. سلام هارون. خیر من روم تو بستید. خیر. عصبی می نمایی چی شد؟ کمی صحبت کنیم. کمکتون لازم. چرا نه مرحمت؟ اکای عمر یگان کاری افتانم لازم. بعد با یاری شما اون رو واسه کردن میخواهم. آخر تا که من بیکار میگردم. فکری اولی جناب؟ اولی جناب لیکن عدلگی های شما در این محل صاحب هستند. با کس حقی گپ زدن نمیدهند. با اونها رقابت کرده میتوانم لیکن آنها میتوانند پیش رو هم رو ببندند. برای همین از شما مصلحت پرسیدنی هستم اکای عمر. ایستو باغچه و زینه‌های احتیاطی برای سوختار رو در بیمارخانه از نو برقرار میکنند. اگر خواهی با سردکتر گپ میزنم تو را به کار میگیرند. چی گفتی هارون؟ راضیم. البته راضیم. پروا نکنید اکای عمر. شما رو من شرمنده نمیکنم. بیا رفتیم. وقت رو بیهوده صرف نکنیم. رفتیم. این گل برای شما خانم سرمه. اینها رو کی آورد همشیره؟ شما مگر اون کس رو ندیدید؟ نمیدونم خانم سرمه. بنامی شما اومد. در بلوش هم نام نیست. یک نفری که نمیخواد ایرو دونید. عشقی پنهانی به فکرم. چقدر خوشبوی. شخصی دل دادم.
دوست داشتد. گلها هم با اتاق زیبیده است من. چه حال داری؟ من در اینجا کار میکنم دوغن. تو چی؟ تو در اینجا چی کار میکنی؟ چی پدرم تو رو امروز از پسی سیده نفرستاد؟ لازم نشد. نشنیدی مگر سیده را از مکتب گرفتم؟ چی؟ من هم بیکار ماندم، به نزد تو بیایم گفتم. از مکتب گرفتند؟ فکرت بیا پسرم، چایت خنک می شود. نرگس حالا هم خوب است؟ خوب است امرا جان. نرگس گفتید با یادم آمد. خانم اویا را میدونید؟ در شعبه اندوز کار میکنه. فهمیدم. از شوهرش جدا شده است. وای چرا جدا شدن؟ مرزینویی میکرده است. زنش فهمیده خواستش جدا شود، لیکن در این مورد همه چیز به سری کودکان میآید. آخر آنها مثل نرگس دخترچه دارند. میلش کارهای چقدر فکرت؟ بشر زود میرفتگی شده؟ یگان نویگری هست؟ نویگری؟ چه نویگری؟ همون کارهای هر روزه؟ تو چی مرا این خدا سوال برام میکنی؟ نه فکرت، همین حال پرسیدم. همین خیلی پرسیده است. من میدونم برای چی پرسیدم. عمرم رو، جوانیم رو به تو دادم. علیا دخترم چیکار میکنی؟ از فکرت جدا میشم ینگه. در جایی که مرا نمیخواهند موندنم فایده نداره. علیا میرم. بابایم در کجا هست؟ مرا به اینجا فرستادن خودشان نیستم. پدر، من از شما یک چیز رو پرسم. به خاطر مادران همه کار رو کردن درست است؟ مادرم مثل فرشته است. مثال من برای او یک کار کنم، یک کار خیلی بد، این گناه می شود؟ اگر ضرور باشد دیگر چاره نداشته باشی چرا گناه شود؟ تو از کجا این گپا رو میبراری؟ من کار دارم، برای سوالهای بی‌معنی وقت ندارم. علیا دخترم تو چی؟ همین خیل همه رو پرداخته میروی؟ نه این خیل نمیشود. کنی گپ زن، چی شده است؟ کنی به من گوی. فکرت با من خیانت میکنه. کنی این بشین. این شوهری گرنگ تو با کلوزی. یا خدا در دین رو بیننده. جانم شاید یکون چیزی دیگر باشد. بیا از خودش میپرسیم چی گفتی؟ شما خودتان رو به جای من مونید. چقدر من از او میپرسم که این زن کی است؟ بعد از این برای او چه طور نگاه کرده میتوانم؟ شما حالت من رو فهمیده میتوانید؟ مایلش دختر بیاشی. تو در رو آتش گرفته خانت رو ترک نکن. من این کارها رو خودم حل میکنم. فکر نمیکنم که چیزی مهم باشه.
تو لباسهایت را به جای به این جامدان جای کردن یگون چیزی زیبایش را یافته خودت را آرا دهی نمی شود دخترم؟ شاید هوش فکرت پریشان شده به جایش میاری. چی خیلی به من نگاه میکن؟ ما هم یک وقتها جوان بودیم، این کارها را میدونیم. تو گفتم را یک مرتبه کن. چی کار میکنی تو؟ دیوانه شده ای؟ گیر درو گیر. شما مرا دیوانه کردید. چی حق دارید مرا از مکتب گرفتید؟ من هم خوندن میخوام مثل ابا. من هم حق خواندن دارم. خواندن میخوایی همین طور نه؟ لیکن ببخش هوش و یادی تو به خواندن نه، به هارون گفتن آدم است. تو با کی دروغ میگویی؟ دیگر برای تو مکتب نیست. تمام. اگر هارون هم مثل داغن به شما فایده می آورد او رو رد نمی کردید. اما من میدونم چرا هارون رو نمیخواد. چون که پدرم تا حال خاله هوریه رو فراموش نکردن. این چه خیل گپ زنی؟ حاضر زبانت را از دهانت کنده میپرتایم. با شکر بیادب باز گپ میگردونی. هانه با تو. با فکرت کار درست کردیم که دختر را از مکتب گرفتیم؟ البته درست. چه خیلی که میگویند دختر رو با حال خودش گذاری یا زنی دایره چی میشود یا زنی سرنه چی؟ از آن که زنی آهنگر میشود بهترش نخواند. عمر با کسی آشنا شده است که فردی زبان هست. چی هم گفتیم با سرمون برآمد. طرف هارون را گرفته به ما دشمن شد. سگ بچه را کلان کردیم از بندی پای ما گزید. همین طور او برزیدی اما پایش برآمد. البته همین طور اول برزیدی شما برآمد. اکنون با هارون یک جایه شده سیده را میگیرند. کارهای آهنگری بیمارخانه را به هارون داده است. خبر دارید؟ معلوم است که عمر از حد گذرانده ایستاده است. ناشکر است، ناشکر. لیکن هم نخورید اگر عمر طرف هارون رو گرفت. همه ما در گرد شماییم. برای حل این کار یک علاج هست. چی علاج؟ هارون رو از محل راندن در کار. اگر هارون در اینجا مونه با کمک عمر میتواند به سرمون بلا آورد. این آدمان رو میدانید که خلق طرف آنها میشود به سرمون بلا میآورند. دشمنی مال و ملکمانند. کمی بعد میبینید که در 7 بهار به کسی حتی اجازت سخن گفتن نمیدهند. راست میگویی. به فکرم برای سیده رو از دست ندادن هارون رو حتما از محله پیش کردن در کار. شما هم نخورید که دامن رو که زنم بیاید یک جای علاجش رو میابیم. به مکتب رفتن شرط نیست. من خودم به تو درس میدهم. استید مادر جان صبر کنید. شما چی کار میکنید؟ تو کاردار نشو. رم از اینجا. چرا شما سعیده رو از مکتب گرفتید؟ آخر وای باید خواند. مادر جان از این کارتون چی فایده میبینید؟ گپ نزدیم به بالای سرمان برآمده. زبان برآورده. اگر او را از مکتب نگیریم دردی سرمان میشود. بس کن سعیده. رفته دردتان رو با خاله هوریه گویید. آخر او علمی شما رو آورده است کو. ایستید مادر. هیچ گپ نه. حالا میبینه من تو را آدم کرده نتوانستم. شوهرت آدم میکند. این چی معنی دارد سعیده؟ اکای عمر شما مونید. شما دکتر دستهای شما برای این کارها نه. خیر باید چی دکتر باشم؟
تو گفتنی که من این کارها رو کرده نمیتونم. خسته نباشید تشکر مادر بچه. جان. تشکر. با بیمارخانه به کار گرفتند، سپارشم دادند. انشاءالله زود به انجام میرسونند. بینید مادر جان، اکای عمر کار هم کرده میتواند. خاک گیرید زر شود پسرکانم. باز چی شد امک؟ شما از اینها چی میخواهید؟ بسیار گپ نمیزنم هارون. شما باید از محله روید. گوش کنید امک حمزه، من نیتی با سعیده بودن رو فراموش کردم. اکنون یگانه مقصدم نانم رو حلال به دست آوردن است. به کارهایم خلل نرسانم گفته این گپ ها را میگوید. دیگر تکرار نکنم هارون. یا از این محله میروید یا اینکه ما میدانیم شما را چخل پیش کنیم. ایستید شما. کی را از کجا پیش کرده ایستاده اید؟ هارون هم مثل شما حقوقی در این محله زیستن را دارد. فرزند این محله است. از او چی ضرر دیدید؟ در پسی درتان ایستاده گدایی نکرده است، بلکه حلال مهنت کرده رزقش را مییابد. گوش کن عمر، از حد میگذرونی. رفتار دیشبت را بخشیدم، تو باز برسیدم میبرایی. هارون برادر شیرخواره من است. بر زمین او به شما یگان ناحقی نکرده است. اگر میکرد من طرف شما را میگرفتم و بر ضد او میبرآمدم. شما مرا فهمیدید امک حمزه؟ فهمیدید؟ پایت را به کجا میگذاری نگاه کن. باز در نزد خشک تر هم نسازد. چی میشود؟ شاهدی شربت یا مخته بیرون؟ ما گپی گفتم آن را گفتیم، باقی مانده به شما ماند. اما فهمیده گیرید در این محله به این آدم جای نیست. خوش آمدید فکرم. مرحمت در آمد این موها. تشکر اگر اجل. من روم کارم زیاد است. با شما براریم. تشکر فکرم. یا خدایا خانم با شما کمک رسانم. نه نمیخواهم. حالتون خوب است؟ از همه خوبش. با دکاندار مالت کمی دم گیرید. نمیخواهم، گفتم نمیخواهم. چین قدر چسبیدی ها؟ نمیخواهم. رو نمیخواهم. رو گفتم. خدایا توبه، کمک رساندن میخوای؟ شلاق میخوری؟ این جاسوسی اینقدر کاری وزین بود است. بسیار لباسی خودت اهمیت میدی؟ و بازار رو برای خودت یکون لباسی زیبنده بخر.
شاید ینگم راست میگویند. السلام علیکم اکرم. و علیکم. ایستو حمزه، با تو گپ دارم. چند سال گذشته است و حالا هم من و تو مثل کودکان رفتار میکنیم. با خود اوی حمزه قصد رو از کودکان نگیر. کی گفت است که من قصد میگیرم؟ نباشد چرا حمزه؟ اونها رو اینقدر عذاب میدی؟ میبینم که وقتت رو بهوده صرف نمیکنی هوریه. پسرم رو به حالش گذار. او مهنتی حلال میکند. از او چی بدیه دیدی؟ قمار میزند، عرق مینوشد، تنبلی میکند. چرا دشمنی او شدی آخر؟ حلیمه همین طور او تو را به غضب میآورد. نباشد تو خودت خیلی مردی حلیم هستی. او تو را به این راه تیله میدهد حمزه. هیچ کس مرا به غضب نآورده است. من با عقل خودم کار میکنم و با کسی حسابات دادنی نیستم. هرمز حمزه نبا یکا یگان پیشروی هست. این خیل در سری راه بزنها واخوری تعیین میکنی. چی سفسطه میگویی حلیمه؟ چی؟ حالا هم دیلت به هوریه کشال است؟ هیچ گب نه؟ کاری نمیشدنی نیست؟ نخود تو حال همون گلی پژمرده رو دوست داری؟ رومانو خودت رو فکر کن حلیمه. تو از خودت یک بار بپرس که چرا اینقدر کارهای بد میکنی و باز با همه این من چشم میپوشم. تو زیخ نشو سیده. پدرم خطای کردهشون رو البته میفهمند و تو رو باز به مکتب روان میکنند. نه اپا، تو وقتی که مادرم به گوشی پدرم خواندن رو بس نکنند نه ترس، من میکشایم. خانم سروه؟ ها من. سلام، اینها برای شمایند. تشکر، لیکن اینها رو کی فرستاده است؟ نامش نیست؟ ببخشید خانم، برای نگفتنم امر گرفتم. سلامت باشید. امکی هاشم راست میگفته است. آهسته آهسته حرکت کردن لازم. آهسته آهسته. چشم نرسد کلین من امشب از همه زیباست، مثل فرشته ها. زیباترین دنیاست، زیباترین. شما خیلی زیبا شده. بله مادر جون، شما خیلی امشب زیبا شدید، مثل شاه دختر. پسرم، مگر تو یگان بار شاه دختر رو ندیده ای؟ در کتاب ها هم ندیده ای؟ شاه دختر همه خیر میشه. شاه دختر من میکشویم. سلام ینگه. مرحمت فخری.
ببخشید ینگه ناراحت کردم. استغفر الله. اول نگویم گفتم، بعد فکر کردم که نگویم گناهگار میشوم. قرار دادم که به شما آمده گویم. ثروت روزی گذشته به دکان آمده بود. همون روز یک مقدار پول دزدید. این ناممکن است. شاید خطا کرده باشی. من هم حیران شدم با کاری کرده ثروت، لیکن خودم دیدم چه خیلی که میگویند درخت خرد را کج و راست کرده ممکن. یگان چارش را بین گفت آمدم. شب خوش ینگه. ها چی شد دخترم؟ کی آمد؟ کودک رو همین خیلی درس میدید تاغو. چه حق دارید که با او دزدی رو یاد میدید؟ دانه در پشت کلین. این چه خیلی گپ زنی ها؟ به حرمت خدا گپ زن. چی شد؟ ثروت از دکان پول دزدیده است. تاغویم ثروت رو به نزدشان گرفته دزدی رو یاد میدادند. با خود بیا علیا. دهانت رو مخم کن، نباشد من خودم آن را. در این خانه همه گونه سختی را طاقت کردم. شوهر گفتم احترام کردم، تاغو جان گفتم احترام کردم. چیزی که بود طاقت کردم. اکنون آرام نمیشوم چون که این مسئله به پسرم دخل دارد. زنت با پدرت بی حرمت میکند، تو مرد شده نمیشه نگاه کرده میشیری. فکره مادر جون دیوانه شده ای مگه؟ برای خوبی کودکشم گپ نزند. خوبی کند هم دست به او بالا میشود. چرا اینقدر به انصافیه؟ به همش من گناهگارم. دست تنها با مثل من برای زنها بالا میشود. همین دور نفکرد زنهای آلوفته زیبا. آروم شو گپ نزن. رفتیم دخترم رفتیم. حالا مسئله اون زن رو نبردار علیا. آخر چیزی رو انیق نکردیم که دخترم کمی صبر کن. من این کار رو کردن نمیخواستم ولی مجبور شدم. نیتون هم تو اول مکتبت رو ختم نمو، بعد آمده تو رو خواستگاری میکنیم، بعد چنان توی کنیم که عالم ندیده است. تو با لباس های عروسیت مثل قوی سفید زیبا میشوی، حتی آفتاب از تو حسد میبرد. بعد حیات شیرینی ما آغاز میشود. چه خیلی که تو خواهی، در کجایی که تو خواهی، در همانجا زندگی میکنی. خیلی خوب که به آرزوهایمون میرسیم هارون. چی همین خیلی یک دیگرمان رو با خیال‌های شیرین فریب کرده میگردیم؟ با تو وعده میدهم سیده، این گل خشک نشده به همه آرزوهایمون میرسیم. فکر کردم که دیگر تو رو هیچگاه نمیبینم. سیده مگر این خیل میشود؟ با تو وانه خورم گفته پدرم مرا از مکتب گرفتند و در خانه محکم کردند، اما من خوندن میخواهم هارون. این آرزوی من هم هست، تو زیغ نشو. من یک علاج کرده چارش رو میابم. شتاب کن هارون، چی کاری که میکنی کن، لیکن مرا از این خانه ببر، دیگر طاقت کرده نمیتوانم. رفت. با ما نگاه کن. تو با کی گپ میزدی؟ با هیچ کس پدر، هوای تازه میگیرم. تو
مادرت در کجاست؟ در این نصف شب تو رو تنها گذاشته به کجا غیب زد؟ وقتی که شما سعیده رو خواستگار شدید او به مکتب میرفت و پدرش زید بود، اما اکنون او را از مکتب گرفتیم، دیگر مانعی نیست. البته اگر خودتون او را خواهید. تشکر خانم حلیمه، نقص کردید. پسر من هم هنوز دلش به دختر شما کشال است. فقط از شما یک خواهش، با شما مصلحت کردنم رو پدرش نفهمد. خودتون میدونید که مردهای خیلکارها رو دوست نمیدارن. اما در محل آوازه که خانم حلیمه سعیده را به هارونی آهنگر دادنی. یک دختر را 1000 کس طلبگار می شود، یک کس می گیرد. دختری گل بر این زیبایم را به شما نداده به همون آهنگردی ها؟ نه، شما خاطر جمع باشید. خیر من روم، باز شوهرم خواطر نشود. خوب سلامت باشید. همه وقت انتظارم خانم حلیمه. شب خوش. این هارون نمیفهمد هاشم. شما کارتون را کردن گیرید. شما حق تکبر نکنید. مایلش چیزی که شود شدن گیرد. تو بازدید. کجا میگردی حلیمه؟ دخترت قریب هارون رو به خانه میدر آورد و تو باشی بی پروا میگردی. انا اومدم حمزه، چی گپ شد؟ اینجی است؟ من دیدم سعیده با هارون گپ میزد. تنها به خانه در آمدنش مانده است و خلاص. کاری باید کرد، فهمیدی؟ خوب فکر کردی حمزه؟ سعیده و هارونی آهنگر اکنون تصمیمش را گرفته است. سرما هم به اونها کمک میکند. اگر یکون چورش رو نبینیم، آدمون حمزه عدلیگی دخترش رو صاحب شده نتوانست گفته مسخره میکنن. فقط یک راه هست حمزه. چی راه بود از دون حلیمه؟ حالا که بی آبرو نشده ایم، این دختر رو زودتر به شوهر دادن لازم. مادرم باز چی کاری کردن نیست؟ نفهمیده ایستوده ای، من به تو نمیدونم سعیده. این دختر رو شرمنده میکند. آیله تکیلی ها برای سعیده خواستگار شده بودن، ما ندادیم. مادری پسر خبر داده است که باز به خواستگاری آمدنی است. اکنون این مرتبه میدهیم، با این راه از شرمندگی خلاص میشویم. مسئله حل. این خیلی نمیشود حلیمه. دختر رو با کسی نمیخواستگیش به شوهر نیم. همین است راه. نباشه چیکار بکنی حمزه؟ انتظار میشوی که کی مسخره مردم گردی؟ دارد را صاحبی کرده میتوانی یا نه؟ نتوانی او را به شوهر ده. آیله تکیلی ها آیله با آبروی دارا، کارهایشان هم خیلی خوب رفته ایستاده است. ایستو سعیده، حاضر وقتش نیست. فکر کن حمزه، فکر کن. رفتیم سعیده. اگر مرا به شوهر دیدند خودم را میکشم. به خدا میکشم. حاضر آروم شو سعیده. گوش کن، اگر حاضر با اونها جنجال کنی کار از این بدتر می شود. اما به تو وعده می دهم که کارو به خوبی حل میکنم. با من باور کن. رفتیم. درو. گوش کنید، چه خیلی که گفتم هیچ کس نبیند. نصف شب را انتظار شوید، آروم شد، بعد کارتون را شروع کنید. داغن، تو همش را فهماندی؟ شما غم نخورید دمک جان، حل میکنن. مایلش نباشد از پی کاری گفتم شوید. با دقت باشید صدری، با دقت. از پی کار. آفرین داغن. اکنون با باوری عمک حمزه در اومدی. کار از حد گذشته است بابا جان. میترسم که سعیده با خودش یگون کار نکند. پدر و مادرم این طرفی کارو تماما فکر نمی کنند. با دختری خودشون کاری کردهشون رو بینیده من رفته با حمزه گپ میزنم. ایستید اما جان، شنید؟
اصلا پدرم خیلی زود باور هستند. از همه خوبش با مادرم گپ زده به او فهمانیدن لازم، چون که همه کار او کرده ایستاده است. مایلش دخترم، وقتی افته حتما با مادرت گپ میزنم. خوب دخترم، مادامی که همه کار را مادرت حل میکند، حتما وقت یافته با او صحبت میکنی. زیغ نشو دخترم. خیر، با اجازت شما. به وقت شد، تو رو گسل میکنم سرما. شبی خوش. شبت خوش دخترم. شبی خوش. عمر، چرا در این محله دوست داشتن، عاشق شدن گناه شده است؟ دریا داری سرما. در وقت دانشجویی برادرمون همیشه میگفت عشق شیرینی حیات است. انا همین شیرینی که گم شد، عشق از بین میرود. حالان که قلب انسان برای دوست داشتن است. وقتی که دوست نمیداری سرما، در قلبت به جای شیرینی عشق قهر و غضب جای میگیرد. آن وقتها در حلقه رفیقانی خوب بودیم، به معنای اصلی این سخنها صرفم نمی رفتیم. قلب چقدره که دوست ندارد از آن کم نمی شود سرما. بله عمر، همین طور، لیکن حالا مرا حالت سعیده به تشویش انداخته است. درباره او خیلی اندیشه می کنم. آخر او هنوز کودک است و هارون را دوست می دارد. هارون هم را دوست می دارد. کی ها با سمین تر صمیمانه صحبت نکرده بودیم. بعضم درد دل کردن هم خوب است عمر. اگر با تو نباشم در این دنیا بودنم هیچ معنایی ندارد. چرا آنها ما را عذاب میدهند؟ چرا ما را از هم جدا میکنند؟ مگر پدر و مادرم چی بودن این عذاب را میدونند؟ علیا، kurtagi odamlar kujast? kurtam رو نمیآورم علیا. در جانم زدی. صبر کن دخترم، باز کمی صبر کن. این مثل رعد و برق آسمان است. یک روشنی میدهد و زود خاموش میشود. همه‌اش انشالله خوب میشود. انا میبینی. جون چرا مادرم خواستن؟ پرسیدن لیکن با من نگفتن. همش از برای من گناهگارم. اکم خواهر چیکار نکند؟ بیا میرویم. حاضر وقت بازی نه وقت کار. خیز من با شما نمیروم.
چرا؟ چه مگر تو کارخانه خودت رو میکشه یا؟ سرش من شو و تو بسیار چیزها رو ناموزنده. من از شما یه چیز آموختن نمیخوام. پولی دزدیدم رو امروز کار کرده برمیگردونم. لازم نیست سرم. پولی دزدیدت پولی من است. زورت که آمد چیکار کردنت رو فهمیدی. حیات همین است. پهلوهای گوناگون دارد. همه چیز را آموختن لازم. دزدی نه، تجربه. من دزدی رو آموختن نمیخوام. مادرم راست میگویم. شما به من دزدی رو یاد میدهید. ثروت این همه گپ‌های کلین زنیگنده شخره که میگویند فرماندهی زال بینیش است. باشی مادر جون گریه نکن دختر، گریه نکن. از دستی ما زنها چی میروید؟ من اکنون چه خیل اون پول را کار کرده بر جایش میگذارم. اوف، به سرم بلا آوردم. خوب شد که تو را دیدم ثروت و من این روزها یک یاردمچی لازم است. لباسای کهنه رو دختر میفروشم. با تو همراه کار میکنیم، فایدهش رو تقسیم میکنیم. چی گفتی؟ میشود امکی قربان. اما ثروت پسرم این کار آسان نیست. خیلی مهنت کردن لازم، خیلی. میدونم. خوش چه خیلی راضی هستی؟ بله. آفرین ثروت جان. عجب زمانه شده است. در خانه دو دختر است و صبحانه را مادرشان تیار میکند. سعیده روز نیست شده است و تو حالا هم خوابی. سعیده با کی میگویم؟ به من نگاه کن. شب خرسکاری میآیند. فهمیدی؟ زود خسته خانه رو به ترتیب درار. اوف. مانده نباشه دکه. خوش آمده. صبح بخیر امک جان. کاری که دیروز درباره هارون گپ زدیم حل شد امک. عیناً گفتگیتان بریم. دکه چی شد؟ این سر شما را خمگین میبینم. امشب برای سعیده خواستگار میآید. نه مبارک شود. این دفعه راضی میشیده؟ نمیدانم هاشم. سعیده نخواهد دلی من هم راضی شده نمیتواند. نمیدانم چیکار کنم، حیرانم. بیشتر فکر نکنید دکه. ببین پسری من گویا دختری نزدیده علیه را گرفت. من کاملا راضی نبودم. اکنون به حالش سگ ها میگریند. پدر من کمتر کار دارم، با اجازه. همین که گپ را سر کرده میگریزد. شما هم اگر خواهید با آب چشمان سعیده نگاه نکنید و با کسی خواهید به شوهر دهید، نباشد دامادتان یا دایره چی می شود یا آهنگر. سلام میشیل، خوب هستی؟ امروز اگر خواهی بخوریم. فهمو ساعتی 2 در باغ. خداحافظ. خانوم بخیر است؟ کی را میکوبه؟ بگوید به شما کمک رسانم. چه؟ به من کمک میرسانی؟
من شما رو نشناختم. از این محل هستید چی؟ اگر گم شده باشید من میتونم. کی گم شده است؟ من حاضر به همین جزام به سرت میزنم دیگر از جهت نمیخزی. خانم من تنها کمک از پس کارت شو، به من کاردار نباش. از پس کارت شو. کمک کردن میخوای بود. به من نگاه کن. لابای کمی پیش فکرت به تو چی بود؟ گلها رو برای کی گرفت؟ برای چی گرفت؟ کارش ما چی خانم؟ چه خیل کاری من چی؟ نشناخت کردن؟ نه با خدا چیزی نگفتند. گل خریدند و رفتند. برای کار اکرم با من یک بسته سلام گل اکرم. چی شد ینگای صدیقت؟ این چی حال است؟ تو نپرس من نگویم. یک حال دارم که فکرتیمو به نزد یک زن میرود. مگر این خیل میشود ینگا؟ اگر خواهید با او صحبت میکنم. لازم نیست. من خودم ریشه کارو میفهمم. این کارو همین تر نمیگذارم. علی آرام شود بس. یگان فکری بد نکنید ینگا. فکرت به قدر زن و فرزندش میرسد. انشالله پسرم انشالله. سلامت باش. برای کار اومد. یا خدا ببخشد. هیچ گپ نه مشغول است. بله سر و چل مرود کار مشکل است همین طور نیه؟ مشکل بوده است. با انگشتانم سوزن خالی. انسان تا مهنت نکند پول حلال کار کردن نمیتواند. وقتی کار دستت زخمی میشود، خون میبراید، آبیله میگیرد، انا همان دستان زخم آبیله دار را باید بوسید. اگر انسان خطا کرده با این دستان پول حرام کار کند چی؟ انسان اگر به گناهی کردهش توبه کند، خطایش را فهمیده اصلاح شود، خدا البته او را میبخشد. فهمیدی؟ گوش کن، یک نفر از من لباس خرید، انا نصف پولش گفتم که فایدهش رو تقسیم میکنیم. گیر فایده روزی اولت همین قدر، تو هر روز همین قدر وقت رو میگیری تا عرقی بدنت خاق نشود، پول را در کیسه جا میکنی. تشکر. اما که قربان قرضم است، هیچ نباشد یک قسمش رو بر میگردونم. یا الله. لیکن کشتن نتوانستم. از خدا ترسیدم، نتوانستم. غم نخور خواهرکم. با بابایم و عموام گفتم، آنها وعده دادند که با پدر و مادرم صحبت میکنند، یگان علاجش را مییابند. اما با من کش کن، این خیل بی عقلی او را از سر دور کن. فهمیدی؟ مرا خیلی ترسوندی. نمیدونید چرا پدرم رو جیغ زدن؟ چی میگفته باشن؟ نمیدونم حلیمه، شاید یگان گپ دارند. بیاشین نمازشون را خوانند میآیند. چرا سیده را از مکتب گرفتید؟ پدرش همین خیلی میخواهد. کاری کرده تون را میفهمید؟
مگر انسان به فرزند خود این بدبختی ها را روا میبیند؟ باز میخواهید که او را به کسی که نمیخواهد خانه‌دار کنید؟ برای دخترمون چی خوبتر است ما نغز بدونیم. شکر به مصلحت هیچ کس احتیاج نداریم. خوش آمدی حلیمه. خوش باشید پدر. باز یک بار دیگر فکر کنید. فرزند برای ما مالی فروشی نیست، بلکه امانت خداست. پدر، اگر مرا برای سعیده دعوت کرده باشید خودتون رو مونده نکنید. نه دخترم، برای او نه. برای سعیده چی خوبتر است میدانید. شکر که عقل شما کافی است و به مصلحت کسی احتیاج ندارید. در دست من یک امانت نزدیکم است. فکر کردم در عائله‌مان از همه نفر بالای اوقات تو هستی، بنابراین از تو خواهش دارم که این را رفته رسان. خدا رحمتی عثمان رفیقم بود. میخواهم که این عکس را به همسرش رسانی. او خدای تکیلگی ها می باشد. شاید میدانی برادری چنگیز که خواستگاری سعیده است و دختری وی خانه‌دار است. میلش پدر، من برده میدهم. یگانه خواهشتون همین باشد. سلامت باشید. бо донистани калима ва вожаҳои зиёд суҳбати шумо шуниданӣ хоҳад буд. вожаномаи электронӣ аз тақдимоти маркази продюсерии ҳамсадо. барномаи электронии вожанома бо 4 забон: тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва туркӣ. осон ва қулай барои тарҷумонҳо, муҳассилин ва кормандони корхонаву идораву муассисаҳо. бо истифодаи ин вожанома ки бештар аз 130 000 калима дорад, шумо калимаи заруриятонро дар 1 сония пайдо мекунед. барномаи электронии вожаномаро шумо метавонед аз дилхоҳ мағозаи фурӯши дискҳо пурсон шавед. телефонҳо барои маълумот 907 59 28 28 907 79 28 28. якҷоя барои ғанӣ гардондани бунёди луғавӣ ва барои ҳамсадо будан кор хоҳем кард. ҳамсадо, ҳамсадои дили шумо. دیوانه شده ای؟ دوروهای نوشتم را قبول فرمایید. بعد از 1 هفته نزدم میآیید. فهمو؟ خوب دکتر، تشکر به شما. سرما چیزی شد مگر؟ فقط تشکر گفتنی بودم. برای چی؟ برای توجهی بی اندازت. الو؟ هارون؟ اکای عمر، التماس زود اینجا آمده میتوانید. من مردم، نابود شدم. خواهش میکنم بیایید. برو از خانه. دفشام برو میگویم. کمپریان بستی. دفشام برو میگویم. کافیست. بیزار شدم از ویرگوری تو. باز یک بار صدا برآوردنت را شنوم. از این در بداخل نمیدرایی. دف شو. این کمپیر بیزار خونه. خواهرم، 1 دقیقه صبر کن.
چی میخواهید؟ چرا شما با این زن این خیلی مناسبت میکنید؟ کار شما چی؟ با این زن کاردار نشوید، فهمو؟ برای این کمپیری البستی کم است. مگر انسان مادری خودش رو میزند؟ با شما گفتم که کاردار نشوید. چی میخواهید؟ من کلینی واحد عدلیگی هستم. خسرم با شما یک عکس فرستادن. انا گیرید. با پدرتون تعلق داشته است. خوب تشکر. آروم خودش چی گفت؟ در آخر با کارم هم نششان رو زدند. کسی آمده همه را تیتو پریشان کرده است. برای کاری بیمارخانه سپارش داده بودم، همه را دزدیده رفتند. برای این کار را کردن چقدر بی‌انصاف و بی‌وجدان بودن لازم. سعیده را دوست می‌دارد گفته همه بدی ها را به من روا می‌بینند. این خیلی نمی‌شود. یگان کار کردن لازم. رفته با همه که همزه گپ میزنم. هارون ایستاد بیسرم. وزیر خیلی قهرت آمده است. اول کمی آروم شو. نباشد حق باشی هم تو را گناهگار میکنند. این کار را زود حل کرده نمیشود. امشب سعیده را وزیر یگان کار را حل کرده نمیتوانی. شما چیزی رو میدونید اکی عمر؟ چرا حل کرده نمیتوانستم اکی عمر؟ چون که سعیده را میخواهند به چنگیزی تکلیگی ها بدهند. کافیست بیدار شدم از دیر تو. باز یک بار صدا برآوردنت را شنوم. از این در بداخل نمیدروی. چرا شما با این زن این خیلی مناسبت میکنید؟ کار شما چی؟ با این زن کاردار نشوید، فهمو؟ برای این کمپیری البستی کم است. هارون به نام خدا ایستا. هارون چرا با اینجا آمدی؟ دکانم رو ویران کردید، مالهایم رو از دستم گرفتید. لیکن آمدم بگویم که از شما نمیترسم. اما که همزه نمیترسم، چون که تربیه خوب گرفتم. با شما به حرمتی نمیکنم. این خیلی باشد گپ کلانتر رو گوش کنم. چیز شهرت رو جمع کرده از محله رو. دیگر هیچگاه سرت خم نمیشود. راحت میکنی. دیگر از پسد هر خیل پلیت ها را گرفته به نزد من نیا. گوش کنید امکی همزه، اگر این شما رو آرام کند حتی از سعیده دست میکشم. میتوانم همه چیز رو فراموش کنم. اما التماس سعیده رو با آتش تیله ندهید. او رو به نفره که نمیخواهد خانه دار نکنید. مادامی که من رو حرمت میکنی با گپم گوش کن. سعیده به چنگیز و شوهر میبراید. هارون
دیگر تاب و طاقت ندارم اکای عمر میفهمید. کمی تنها بودن میخونم. امروز در بیمارخانه نوبتدار هستم. کمی سیر کن بعد بیا صحبت میکنیم. فهمیدی هارون؟ مانده نباشه دکه فخری. خوش آمدی ثروت. چی شد؟ کم کم کار میکنم. باقی ماندهش رو بعد میورم. ثروت تو دیگر این خطاگی رو نکنی گفته به خونه‌تون رفته بودم. پول رو برگردوندنت هم لازم نبود. باز این پولی بابایت است. میلش خودتان گفتید کو پولی بابایت از من نه برگرداندنم لازم. گیره دکه فخری. چی شد ها؟ چی نگاه میکنی ها؟ با تو میگویم چی نگاه میکنی؟ چی نگاه میکنی؟ رفت از اینجا رفت از اینجا رفت از اینجا. با فکرم خیلی شما رو انتظار کردم. نه جانکم هیچ گم نه. چه خیلی گلهای زیبا. تشکر زیاد. اینش برای من برای خاطرم. تو چی کار میکنی فکرم؟ خانه‌ات رو بیرون میکنی میسوزونی پسر. راگرد میگویم این سهر من به تو چی گفته بودم؟ دف شو دیگر چشمم تو رو نبیند. دف شو این لباس هایت از سرت ماند. دف شو من این جامدانت رو هم گرو از نظرم. دف شو خاله خیزید اینجا نشینید. خاله حالتان خوب است. نشینید. اگر جایی زیست نداشته باشید من شما رو با خود برم. تشکر دخترم. با دختر خوردی هم خبر دادن حاضر آمدم میبرد. توبه دختر و دامادتان چرا با شما این طرح رفتار میکنن؟ چی میشون دخترم؟ در این دنیا چیزی که کشتی همه رو میدروی. حالا بین من چی درویدم؟ در وقتش بای بوده از بای گریم فخر میکردم. خیلی خود پرست بودم. اما وقتی که شب حرام از حالم گذشت با دخترم تنها مانده. مال که ما بود و لیک در آمدم من شد. با پول مال که عادت کرده بودم خواستم دخترم را با یکون بادی همون راحت کنم. یک بار یافتم. انا همونی که مرا حاضر از خونه پیش کرد. دخترم نمیخواست اما من مجبور کردم. انا فقط توی و سیموی اساسی اش را نشان داد. دخترم را برای مال گرفته بوده است. همه چیزمان را از خود کرد. آخر چرا راضی شدید که مال و ملکتان را از خود کنند؟ به عذابای وی منی کبیر طاقت کردن نتوانستم. دخترم هم طرف باری وی شده برزیدی من باش آمد. پشیمانم که را به کسی نمیخواستگیش دادم. همین از دستم هیچ کار نمی آید. شد تمام.
رو عذاب ندی سیده. البته یکون ایلوچ میابیم. یک چای دم کنم با هم می نوشیم. خوب؟ امشب من از خونه میگریزم. سیده خواهرکم بی عقلی نکن. آخر بابایم هم کوشش کرده ایستادن که همه کارو به خوبی حل کنن. التماس. خوب لیکن اگر بابایم را گوش نکنن چی؟ مرا مجبور به شوهر میدهند. من با این طاقت کردن نمیتوانم. از این خانه میگریزم. خوب میلش گوش کن. امشب تو رو به خانه بابایم میبرم. امشب در اونجا میمونی. دم گیر. بعد یکون ایلوچش رو میابیم. خوب؟ حاضر. مادر جون با شما درباره سیده صحبت کردن میخواهم. گوش کنید. لازم نیه دخترم، لازم نیه. اما مادر خواستگارها را امشب منتظر بودیم، لیکن من فکرم رو عوض کردم. من میدونستم مادر جان. مادر جان راست میگویید. من فکرم رو عوض کردم، لیکن تو هم هارون را فراموش کن. فهمیدی؟ مالش مادر جان. خیلی که میدونی حمزه جان امشب برای یک کار خیر درت را میکنیم. انشالله که قبولمان میکنی. البته مرحمت بیایید. سلامت باشی حمزه جان. خدا برای کارت را دهد. کم می نشستی برای قهوه میفرمودم. وقتی که آمدیم قهوه را از دست کلین می نوشیم حمزه جان. سلامت باش. خدا تو را به من بخشید. هزارها بار شکر پسرم. خوب استی؟ بالینت را کمی بردارم. نه مادر، مرا که با ماشین زد هیچ کس ندیده است مگر؟ نه ندیده است. فراموش کن پسرم. مهمش زنده ماندی. بله التماس بیمارم را راحت گذارید اما جان. پسرم را نو پیدا کردم مگر مانده میروم. غم نخورید اما تمام شب با یعقوب میشود. خوب میلش. شبت خوش پسرم. من سحر بر وقت میآیم. در امان خدا باشید. از تو یک حیات قرض دارم. تشکر. این گپت رو باری اول نمیشونم. روزی صدمه من از تو برای یک چیز رو گفتم می آمدم. نصیب نبوده است. اکنون گفتم می توانم. با فکرم دیر نشده است. درباره سرما حقیقت را دانستنت لازم. شکر که یعقوب به هوش آمده است. تا سر طاقت کرده نمیتوانم. رفته خبر میگیرم. خدا رو شکر. با که یعقوب سلامی مرا برسون. بگو که مرا در خانه حبس کردم. غم نخور. همه‌اش خوب میشود. ها دخترم با کجا؟ یعقوب به هوش آمده است. خبر گرفته می آیم. مادر جان برای سیده برای مهربانیتون تشکر. پس چرا سرما؟ چرا داغن را امیدوار کردی؟ گوش کن دیگر چاره نداشتم. داغن عمر رو پروندن میخواست. برای آروم کردن داغن چیزی که گفته باشم. به خاطر نجات عمر گفتم.
چقدر من به داغان به شوهر میبرویم وقتی که او رو چشم دیدن ندارم با این خیلی مرد چگونه زن میشوم اما این رو با عمر گفته نمیتوانم اگر داند باز با داغان روبرو میشود یعنی سرما همش رو برای تو رو از داغان نجات دادن کرده است او داغان رو دوست نمیدارد همه این یک بازی بود عمر چرا من نفهمیده فکری بد کردم او رو رنجوندم اکنون بروی وی چطور نگاه میکنم چطور بخشش میپرسم نمیدانم چیکار کنیم لیکن یک راهی آسان است اما قربانتون شما بنگ خود شاگم میزنید ها؟ هیچ چیز نه اما که قربان هیچ چیز نه؟ این خیلی باشه چرا گوشکی میکنید ها؟ جوانی اما که قربان جوانی ها؟ چی میگوتن آدم های پیش بحر به موج دل به عشق شده نمیتواند کسی زیبا است سرش به بلا نیست اما که قربان شما هم تو گپت رو پنهان نکن گپ زن دردت رو شما هم کم نیستید اما که قربان با گپ هایم گوش کن پسری عزیزم انسان به عشق نمی شود کسی نیست که یک بار عاشق نشده باشد هیچ معنی ندارد زندگی به عشق چی معنی دارد اما که قربان میفهمانم قربانت شوم عشق را آسان دیدن لازم نیست سبک فکر را و کسی را که تحمل کرده میتواند دوست داشتن لازم اما دنیای جوانی همین خیل است حیاتی بی آخر را در کجا میابی در این دنیا مگر البته همین خیل همین خیل عاشق شو که زودگذر نباشد زیباکی بماند وگرنه یا تو اسیر میشوی یا وی اگر مثل من پیر شوی عشق زنده میماند یا مایلش هم که قربان مایلش من اکنون چی باید کنم گل را بخور میکنی گب را به قلم مینویسی این چی خیل میشود اما که قربان گل روان کنی گل بخور روان کن خب گپی به قلم چی از گپ های خوب و زیبای پر محبت استفاده بر اما که قربان شما مثل شاعر گپ میزنید نه من یک آدمی بیچاره هستم اخلا با گپ های شاعرانه نمیرسد اما تو گل را چنان آرا ده که تو خاموش باشی گل گپ زند اما که قربان چی گفته شما الله تعالی اسراف را دوست نمیدارد من رفتم اما که قربان خوش آمدید ینگه جان خوش باش دخترم فهمیدید که وای زن کی بوده است من به تو گفته بودم زن یک رفیقش رو اکنون تو هم زیر نشو تو چیکار کردی پسر؟ چیکار کردی فکر؟ اما تو گل را چنان آرا ده که تو خاموش باش گل گپ زند
منت دارم. یعقوب به هوش آمده است؟ بله، حاضر و خوابیده است. وای سرما، از تو بخشش پرسیدنی هستم. از یعقوب همش رو فهمیدم. فکر میکنم برای سخنانی سختم مرا میبخشی، همینطور نه؟ همش خوب است عمر. به جای تو دیگر کس هم می بود همین طور فکر می کرد. اما از تو یک خواهش دارم عمر. چی خواهش؟ اکنون که من و تو هم دیگر رو فهمیدیم، با داغن جنگ و جنجال رو بس کن. وعده میدیم. من هم اکنون کاری میکنم که جنگ و جنجال نشود و راستش از کارهایی کردم شرمم میاد. بیا همش رو فراموش میکنیم سلما. کوشش میکنم که دل تو رو نرنجانم. فهمیدم که در قلبت تنها برای من جای بوده است. این مرا خیلی آرام و خوشبخت میکنه. میدونی چی؟ گویا که در خواب بستم این سخنهایت، این گل، لیکن آن گلهای خارداری فرستاده‌ات به این یک دانه گل برابر شده نمیتوانند. کدام گلها؟ با شرفی تو، برای زیباگیت سرما. گلها را نغز دیدی همینطور نه؟ بله نغز دیدی. با پدرت هم مناسبتمان خوب است. اکنون عمر هم در فکرت نیست. بینمان اکنون هیچ چیز زید نماند. بگاه با پهلویت برآمده تکلیفی خانه دار شوی را کنم؟ ها؟ چی گفتی؟ لعنتی، کار نداشته باشی در این بی وقتی دکانی باز یا اینها چیست؟ کی باشد؟ به فکرم سرما کلیدش رو فراموش کرده است. نه، خواستگارها آمدند. کدام خواستگارها حمزه؟ خواستگارها برای سعیده. نمی شود. نه بیا از فکرمون گردیم حمزه. چی ها میگویی حلیمه؟ آنها آدمانی خوب نیستند. دخترمان رو نمیدهیم حمزه. حلیمه قهرم را نیار. فهمیدی؟ من آدمی نیستم که از قول داده هم گردم. چیزی که گفتم امان نشد. رفته در رکشو، آنها منتظر نشد. اکنون همه عادت کردند حیات رو مثل بهار ببینند. اما بهار آنها زمستانی دیگران است. بعضن دستگلها هم به درد کس نمیخورند. بعضن یک دانه گلی فرستاده کفایت.
بعضا مقابل قدر و قیمت خبری ناخوش. بعضا یادی دوست داشته اما نهایت مثل زندگی هست. بعضی امیدها خوش شوند، بعضی اشون باشد مثل بهار می سبزند. البته همه می دانند پیش از بهار زمستان می آید. شاید چای بنوشیم. نه عمر، بهترش روم. اکنون بعد از این برای چای نوشی همون وقت زیاد داریم. مایلش چه خیلی که خواهی. بار دیگر تشکر. باید من به تو تشکر گویم برای نیکی هایت و مرا بخشیدنت. اکنون بین ما دیگر نافهمی نمی شود. دیگر نشود. نمی شود سرما. با پدرت حاضر اونقدر مناسبتی خوب نداریم، اما برای خوشبختی خودمون ناحقی هم باشد صبر میکنم و منتظر میشم. خیر. اکای عمر، آروم. دیگر چاره نمونده است اکای عمر، دیگر چاره نیست. چی شد هارون؟ چی واقعه روی داد؟ همه راه را دیدم، شما میدانید، اما همه درها برایم بستند. این یگانه چاره است. سعیده را میدزدم. در این کار با من کمک میدهید اکای عمر؟ اما که همزه و دیگر عدلگی و با مقابلت رو میخیزند، اما شما با من کمک میدهید.